دونالد ترامپ نامزد حزب جمهوری‌خواه به این معروفه که بدون هیچ سابقه سیاسی پاش به کاخ سفید باز شده. اما چطور؟ کسی که نه شهردار، نه فرماندار و نه سناتور بوده چطوری تونسته توی آمریکا به قدرت برسه؟ این اپیزود درباره دونالد ترامپ نیست، در واقع درباره سازمان ترامپه. سازمانی که دونالد ترامپ به پشتوانه اون تونست وارد رقابت‌های انتخاباتی بشه. The Trump Organization داستان خیلی باسابقه‌ای داره. داستان یک کسب و کار خانوادگی توی حوزه املاک و مستقلات. قسمت 136 فوربو، سازمان ترامپ چطوری پول در میاره. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. توی فصل 7 فوربو هستیم و من هر قسمت در مورد یکی از موضوعات تخصصی کسب و کار و همینطور داستان کسب و کارها صحبت میکنم. اگر دوست داشتید محتوای فوربو رو به شکل صوتی هم دنبال کنید، میتونید به پادکست فوربو که لینکش توی قسمت توضیحات هست سر بزنید. داستان سازمان ترامپ از سالهای خیلی دور شروع میشه. جایی در پادشاهی بایرن، امپراتوری آلمان. توی سال 1869 فردریک ترامپ توی روستایی در منطقه فالز در پادشاهی بایرن اون زمان به دنیا میاد. پسری لاغر قد بلند که خیلی زود توی همون دوران بچگی پدرش رو به خاطر انسداد ریه از دست میده. اون به همراه برادرهای خودش توی مزرعه انگوری که داشتن کار میکرد. اوضاع خانواده اصلا خوب نبود و مادر فردریک مجبور میشه برای به دست آوردن پول بیشتر پسر کوچیک خودش رو توی سن 14 سالگی تنهایی به شهر بفرسته تا توی یک آرایشگاه شاگردی کنه و بتونه پول بیشتری رو به خونه بیاره. فردریک نوجوان مشغول کار میشه و خیلی زود متوجه میشه که برای به دست آوردن پول بیشتر باید به جای بزرگتری بره. شهر و روستاهای اطراف خودشون نمیتونستن انتظارات اون رو برآورده کنن. فردریک به مادرش در مورد ایده‌ای که داره توضیح میده. سعی میکنه اون رو قانع بکنه ولی مادرش کاترینا موافقت نمیکنه. فردریک میگفت که میخواد به آمریکا بره، میخواد اونجا زندگی خودش رو ادامه بده. اون داشت بزرگ میشد و قبل از 18 سالگی هم باید به سربازی میرفت و عضو ارتش رایش دوم میشد. خواهر بزرگترش به همراه همسرش هم فکرایی برای رفتن به آمریکا داشتن. اونا هم دیگه نمیخواستن توی آلمان باشن و به فردریک پیشنهاد دادن که اگر میخواد اونم باهاشون بیاد. فردریک ترامپ توی سال 1885 در 16 سالگی با یک کشتی بخار آلمان رو ترک میکنه و وارد آمریکا میشه. اونا به منهتن توی نیویورک میرن و فردریک خیلی زود یه کار توی آرایشگاه برای خودش پیدا میکنه. همون کاری که توی آلمان میکرد رو توی آمریکا هم ادامه میده و این میشه شروع مسیر کاری فردریک ترامپ جوان در آمریکا. بعد از اینکه توی آلمان مشخص میشه که فردریک سربازی نرفته و از کشور فرار کرده، شهروندی آلمان رو هم ازش میگیرن و این به این معنی بود که دیگه نمیتونه به آلمان برگرده. فردریک 6 سال بعد با پولهایی که توی اون مدت جمع کرده بود به سیاتل میره و تصمیم میگیره که یک کسب و کار جدید رو شروع بکنه. اون با حدود $100 پولی که داشت یک رستوران محصولات لبنی، یک دیری رستورانت راه میندازه. اما جایی که اون برای این مدل رستوران انتخاب میکنه دقیقاً جایی توی سیاتل بود که معروف بود به خیابونی که پر از کازینو و همینطور روسبیخونه است. فردریک هم ماهیت کار خودش رو به خاطر همین موضوع در واقع تغییر میده و میاد مشروبات الکلی سرو میکنه و اتاقهای کوچیکی رو هم برای روسبی‌ها درست میکنه. اولین دستاورد فردریک توی راه انداختن کسب و کار به خود اون کسب و کار ربط پیدا نمیکنه. فردریک پول اون سودی که از اون رستوران به دست آورده بود رو قبل از اینکه تصمیم بگیره از سیاتل به مونته کریستو بره، جایی توی تقریباً 20 مایلی سیاتل خرج میکنه. فردریک 40 هکتار زمین نزدیک به دریاچه پاین یا همون پاین لیک میخره و این میشه اولین قدم ترامپ توی دنیای املاک و مستقلات. خب اینجا لازم اشاره بکنم که فردریک ترامپ پدر دونالد ترامپ نیست، در واقع پدر بزرگ اونه و توی داستانی که دارم میگم هنوز پدر ترامپ هم به دنیا نیومده. از اونجایی که سازمان ترامپ از دل یک بیزینس و کسب و کار خانوادگی بیرون اومده، لازم بود که با داستان پدر بزرگ ترامپ و اولین قدم‌های اون توی حوزه ریل استیت هم آشنا بشیم. فردریک ترامپ باز هم یک رستوران این بار در مونته کریستو راه میندازه و با پول‌هایی که پس انداز می‌کرد مغازه‌ها و همینطور زمین‌های بیشتری رو می‌خرید و کم کم شروع به ساخت و ساز خونه و همینطور هتل هم کرد.
توی سال 1902 با دختری به اسم الیزابت کریست که اتفاقا اون هم از آلمان به آمریکا مهاجرت کرده بود آشنا میشه و ازدواج میکنن. حاصل ازدواج اونا میشه 3 بچه به نامهای جان، الیزابت و فرد. فردریک ترامپ میراث زیادی رو برای فرزندان و همسرش الیزابت به جا میذاره و خودش توی سال 1918 بر اثر ذات‌الریه توی سن 49 سالگی از دنیا میره. دارایی اون زمان مرگش شامل پول نقد، زمین‌ها و خونه‌هایی که داشت و همینطور سهامی که توی هتل‌های مختلفی که باشون کار میکرد و توی توسعه‌شون در واقع نقش داشت حدود $31,000 در اون زمان میشد که با احتساب تورم چیزی حدود $630,000 امروز میشد. بعد از مرگ فردریک پسرش فرد راه اون رو ادامه داد و توی همون مسیری که فردریک داشت میرفت پیش رفت. فرد به همراه مادرش الیزابت توی سال 1921 شرکتی به اسم الیزابت ترامپ و پسر رو انداختن، الیزابت ترامپ اند سان، شرکتی که بعداً با ورود دونالد ترامپ به اون اسمش به The Trump Organization یا سازمان ترامپ تغییر کرد. فرد ترامپ بعد از اینکه از دبیرستان فارغ التحصیل میشه میره دنبال نجاری و نجاری کردن رو یاد میگیره. دوست داشت بتونه با استفاده از ایده هایی که داره چیزای مختلفی رو بسازه. سن و سالش طوری بود که اگر میخواست وارد راه پدرش بشه و راه اون رو ادامه بده باید هر چه زودتر دست به کار میشد. اون ایده‌های مختلفی رو بررسی میکرد تا ببینه که چه کار جدیدی رو توی حوزه املاک و مستقلات میتونه انجام بده. با مشورت مادرش الیزابت توی شرکت الیزابت ترامپ و پسر تصمیم گرفتن که سوپرمارکت توی نیویورک راه بندازن. یک سوپرمارکت مجهز و مدرن که مثلش هیچ جای نیویورک نبود. اسم سوپرمارکتشون رو هم گذاشتن ترامپ مارکت. فرد ترامپ توی سال 1933 برای راه اندازی این سوپرمارکت 19 تا از خونه هایی که پدرش داشت رو فروخت تا بتونه سرمایه مورد نیاز سوپرمارکت رو تامین بکنه. تصمیمی که خیلی زود باعث شد پشیمون بشه ازش. فرد کسب و کار سوپرمارکت رو ادامه نداد و اون رو 1 سال بعد فروخت و دوباره رفت سراغ ساخت و ساز خونه. توی سال 1934 فرد ترامپ به همراه شرکای تجاریش امتیاز ساخت و ساز خونه توی یه بخشی از بروکلین رو گرفتن. دولت میخواست اونجا خونه‌های زیادی رو بسازه ولی به خاطر مشکلات مالی نتونسته بود اون پروژه رو پیش ببره و فرد ترامپ تونست اون زمین‌ها رو در اختیار خودش قرار بده و خونه ساختن رو شروع بکنه. با شروع جنگ جهانی دوم هم با ورود کلی کارگر لهستانی به آمریکا ساخت و ساز ترامپ توی آمریکا رونق گرفت. اون با استفاده از این در واقع کارگرها به نیروی کار ارزون دست پیدا کرده بود و پشت سر هم پروژه های مختلفی رو پیش می‌برد و تبدیل به یکی از چهره‌های معروف و البته ثروتمند نیویورک شده بود. توی همون سالها با دختری به اسم مری مکلیود که مهاجر اسکاتلندی بود ازدواج میکنه. فرد ترامپ و مری مکلیود توی 14 ژوئن 1946 دونالد ترامپ رو به دنیا میارن. دونالد 4مین فرزندی بود که داشتن و توی دوران خوبی به دنیا اومد. خانواده ترامپ یک خانواده کاملا ثروتمند توی نیویورک بود و توی خونه بزرگ با 23 تا اتاق خواب زندگی میکردن و در اون زمان توی خونه سیستم ارتباط صوتی داخلی داشتن و با تلفن به خدمتکارها کارهایی که داشتن رو میگفتن. شرایط بسیار عالی برای رشد بچه‌ها فراهم شده بود ولی دونالد اون طوری که فرد و مری انتظار داشتن بزرگ نشد. اون خیلی زود تبدیل به یک پسر بچه قلدر توی مدرسه شد و با دوستاش توی محله‌های کوینز دوچرخه سواری میکردن و بچه‌های دیگر رو کتک میزدن و بهشون فحش میدادن. اون توی مدرسه خصوصی که خود فرد جز بنیانگذارانش بود و بقیه بچه‌های ثروتمند نیویورک هم توش درس میخوند. وقتی دونالد بزرگتر شد پدرش تصمیم گرفت که خیلی جدی به اون نظم و انضباط رو یاد بده. به همین خاطر همه اون شرایط خوب و راحت زندگی رو ازش گرفت و دونالد رو به یک مدرسه نظامی جای حدود 70 مایل دورتر از خونشون فرستاد تا شرایط متفاوتی رو تجربه کنه. دقیقاً همین اتفاق هم افتاد. اون مدرسه نظامی خیلی به دونالد ترامپ کمک کرد که شخصیت جدیدی به خودش بگیره. اونجا خودش رو یک آدم کاملا با انگیزه برای انجام کارها نشون داد. مهارت‌های رهبری کردن و مدیریت کردن رو یاد گرفت و خیلی زود مسئول بخشی توی مدرسه شد که باید به بچه‌های تازه وارد محیط مدرسه رو معرفی می‌کرد و اونا رو سازماندهی می‌کرد. توی ورزش هم دونالد استعداد زیادی داشت و توی بیسبال مهارت خوبی پیدا کرده بود.
توی سن 18 سالگی مدرسه نظامی نیویورک رو ترک میکنه و به دانشگاه فورت هام در برانکس در شمال منهتن میره و 2 سال بعد هم وارد مدرسه وارتون در دانشگاه پنسیلوانیا میشه و توی دانشکده مطالعات املاک تحصیلات خودش رو ادامه میده و در نهایت توی سال 1968 فارغ التحصیل میشه. دونالد ترامپی که بعد از مدرسه نظامی و دانشگاه به خونه برمیگرده اصلا اون پسر بچه شروری که قبلا بود دیگه نیست، تبدیل به یک آدم منظم و حرفه‌ای شده که آماده ورود به بازار کاره. دونالد کاملا خودش رو علاقه‌مند به کار پدرش نشون میده و آماده میشه که وارد شرکت الیزابت ترامپ و پسر که مادر بزرگش و باباش اون رو تأسیس کرده بودن بشه. همین اتفاق هم میفته. به واسطه پشتوانه فرد ترامپ، دونالد هم از همون روزهای اول کارش دستاوردهای زیادی رو به دست میاره. بالا سر پروژه‌های مختلف میره، ایده‌های جدید رو برای ساخت و ساز میده و تبدیل به یکی از افراد کلیدی شرکت الیزابت ترامپ و پسر میشه. اولین پروژه‌ای که دونالد به صورت مستقیم روش کار میکنه مربوط به احیای یک ساختمان مسکونی قدیمی توی اوهایو میشد که پدرشون رو توی سال 1962 با قیمت 5.7 میلیون دلار خریده بود. فقط از 30% مجتمع داشت استفاده میشد، ولی برنامه بازسازی و احیاسازی دونالد ترامپ باعث شد 1200 واحد مسکونی توی اون تکمیل بشه و از تمام ظرفیت ساختمون استفاده بشه. دقیقاً همون راهی که پدر بزرگ دونالد ترامپ و پدرش پیش گرفتن رو دونالد هم پیش گرفت، با این تفاوت که سرعت رشدش خیلی بیشتر از اونا بود. جدا از ایده ها و برنامه های دونالد ترامپ، شرایط آمریکا و فضای کسب و کار هم این اجازه رو به اون میداد که خیلی سریعتر از 100 سال 200 سال پیش بتونه رشد بکنه. دونالد از 1968 وارد شرکت الیزابت ترامپ و پسر شد. از 1971 که پدرش از مدیریت شرکت کنار رفت، اون به عنوان مدیر این شرکت انتخاب شد و توی سال 1973 اسم اون رو از الیزابت ترامپ و پسر به The Trump Organization یا سازمان ترامپ تغییر داد. یکی از کارهای متفاوت دونالد ترامپ نسبت به پدر و پدر بزرگش مربوط به این میشه که سعی میکرد چهره خودش رو خیلی بیشتر به بقیه نشون بده، بیشتر خودش رو به عنوان مدیر پروژه و کسی که داره کارها رو پیش میبره معرفی بکنه. با روزنامه ها و رسانه ها بیشتر مصاحبه میکرد و هدفش این بود که خودش رو به عنوان یک کارآفرین موفق و جوان معرفی بکنه و موفق هم بود. بازسازی هتل متروکه کومودور و تبدیل اون به گرند هتل حیات یکی از کارهایی بود که خیلی از توجه ها رو به سمت دونالد ترامپ جوان جلب کرد. کومودور هتل قدیمی بود که توی سال 1919 ساخته شده بود و کاملا بی استفاده گوشه افتاده بود. ترامپ با پیشنهادی که به گروه هتل‌های حیات داد، کار بازسازی اون رو شروع کرد و توی سال 1980 اون رو به شکل باشکوه و مجللی تحویل داد و اعتبار خیلی زیادی رو به واسطه اون توی شهر گرفت. در همین بین که ترامپ داره روی پروژه‌های مختلف توی ساخت و ساز و خرید و فروش ملک و هتل و کازینو و چیزهای مختلف کار میکنه، نویسندگی رو هم شروع میکنه. نوشتن کتاب در مورد دستاوردها و کارهایی که کرده به ترامپ توی ساختن اون تصویری که میخواست کمک کرد. اولین کتاب ترامپ با عنوان ترامپ هنر معامله The Art of the Deal توی سال 1987 منتشر شد. در کنار ترامپ اسم تونی شوارتز نویسنده و روزنامه‌نگار هم اومده بود. روزنامه‌نگاری که بعداً توی جریان کمپین‌های تبلیغاتی دونالد ترامپ توی سال 2016 اعلام کرد که ترامپ هیچ نقشی توی نگارش اون کتاب نداشته و همه اون رو خودش نوشته. در حال این اتفاق رایجی هست که کسی که اسمش روی جلد کتاب باشه، نویسنده به عنوان نویسنده در واقع باشه، متن کتاب رو بده کسی دیگه‌ای بنویسه. مهم این بوده که در همون زمان ترامپ تونست به واسطه اون کتاب روی کسایی که میخواست تاثیر بذاره تاثیرش رو بذاره. 51 هفته این کتاب جز لیست پرفروش‌ترین کتاب‌های نیویورک تایمز بود و توی اون هم در مورد داستان زندگی ترامپ و هم توصیه‌های کسب و کاری اون مطالبی نوشته شده بود. خود ترامپ هم علاقه زیادی به این کتابش داره و میگه بعد از انجیل دومین کتاب محبوب زندگیشه. ترامپ در مجموع توی سالهای مختلف 22 تا کتاب توی حوزه کسب و کار موفقیت منتشر کرد که همه اونا در زمان انتشارشون جزو کتاب‌های پرطرفدار این حوزه به حساب می اومدن. این کاریه که فردریک ترامپ و فرد ترامپ انجامش ندادن، یعنی تصویر قهرمان طوری از خودشون توی کسب و کار نساختن، ولی دونالد این کار رو انجام داد. به واسطه شهرتی که داشت پیدا می‌کرد، سازمان ترامپ و اسم ترامپ رو عملاً تبدیل به یک برند کرد، برندی که توی حوزه‌های مختلف از جمله رستوران و سوپرمارکت و
باشگاه ورزشی و چیزهای مختلف اسمش رو میشد شنید. در واقع ترامپ به همه این بخشا ورود نکرد. اون بخشی رو توی شرکت به وجود آورد که مسئول لایسنس دادن برند ترامپ به بقیه بود. شرکت‌های دیگه توی حوزه املاک و مستقلات دوست داشتن که از برند ترامپ استفاده کنن و سازمان ترامپ هم بعدش نمیومد که از فروش لایسنس ترامپ درآمدزایی کنه. اینطوری اسم ترامپ نه تنها توی آمریکا بلکه توی کشورهای دیگه هم کم کم به گوش میرسید. قدرت ترامپ روز به روز بیشتر میشد و توی سال 2000 با انتشار کتاب آمریکایی که ما شایسته آنیم مواضع سیاسی خودش رو هم عمومی کرد. سیاست‌های ضد مهاجرتی که بعد از انتخابش به عنوان رئیس جمهور آمریکا اونا رو اجرا کرد برای اولین بار توی این کتاب بهشون پرداخته شده بود. دونالد ترامپ می‌خواست که تاثیرگذاریش رو از حوزه املاک و مستقلات بیشتر از قبل کنه. اون تونسته بود برند موفقی برای خودش و خانواده‌اش با اسم ترامپ بسازه و حالا نوبت این بود که روی سیاست‌های کلی آمریکا هم تاثیر بذاره. کسی که بخواد اعتماد مردم رو جلب بکنه تا بتونه ازشون رأی بگیره، باید خیلی خوب برای مردم شناخته شده باشه، کارنامه قابل اعتمادی داشته باشه. اما ترامپ اصلا توی سیاست سابقه‌ای نداشت، ولی تصمیم گرفت که از مسیر دیگه‌ای وارد بشه. توی سال 2004 با همکاری شبکه NBC برنامه کارآموز رو شروع به پخش کرد. برنامه که با میزبانی دونالد ترامپ اجرا می‌شد و توی اون قرار بود که یک مسابقه‌ای برای رسیدن به برج ترامپ برگزار بشه. در واقع شرکت کننده ها باید توی بخش‌های مختلف مهارت‌های فنی خودشون رو نشون میدادن و در مورد چالش‌ها و مسائل مختلف کار صحبت می‌کردن و مذاکره می‌کردن تا در آخر از بینشون یک نفر شایسته کارآموزی توی سازمان ترامپ بشه. البته یک جایزه $250,000 هم داشت که جذابیت برنامه بیشتر بشه. تیکه کلام معروف ترامپ که توی کمپین‌های انتخاباتیش هم خودش هم طرفداراش استفاده می‌کردن از همین برنامه اومده بود. تو اخراجی. No thanks, Kamala. You've done a terrible job. You've been terrible at everything you've done. You're ultra liberal and we don't want you here. We don't want you anywhere. Kamala, you're fired. Get out of here. You're fired. برنامه کارآموز تا 14 فصل با میزبانی دونالد ترامپ پخش میشد و تبدیل به یکی از برنامه‌های تلویزیونی محبوب شد. ترامپ برند خودش رو روز به روز ارزشمندتر می‌کرد. قیمت ساختمان‌ها و هتل‌ها و هر جایی که اسم ترامپ روش بود بیشتر میشد. دونالد ترامپ در جهت قدرتمندتر کردن خودش توی هر حوزه‌ای که فعالیت می‌کرد، تصمیم گرفت که توی سن 70 سالگی برای ریاست جمهوری آمریکا هم اقدام بکنه. اون توی سال 2016 به عنوان نماینده حزب جمهوری‌خواه وارد رقابت‌های انتخاباتی شد و تونست با پشت سر گذاشتن هیلاری کلینتون 45مین رئیس جمهور تاریخ آمریکا بشه. اون بدون اینکه سابقه سیاسی داشته باشه و کار سیاسی انجام داده باشه یا حتی فرماندار و شهردار منطقه‌ای باشه، تونست توی کارزار انتخاباتی خودش طرفدارای زیادی رو جذب بکنه و بیشتر از 62 میلیون رأی از طرف مردم بگیره. با مدیریت کردن سازمان ترامپ و همینطور اجرای برنامه توی تلویزیون، ترامپ تجربه زیادی رو با خودش به رقابت‌های انتخاباتی آورده بود و تونسته بود موفق هم بشه، طوری که بعد از یک دوره شکست توی انتخابات الان دوباره به کاخ سفید برگشته. زمانی که داشتم متن این در واقع ویدیو رو می‌نوشتم هنوز نتایج انتخابات نیامده بود و نوشته بودم که به فکر برگشت به کاخ سفیده، ولی الان میدونیم که واقعا برگشت به کاخ سفید. اینم از داستان سازمان ترامپ و مسیری که از حدود 200 سال پیش تا الان طی کرده. اگر بازم دوست داشتید با کسب و کارهای دیگه آشنا بشید و داستانشون رو بشنوید، توی پادکست فوربو میتونید به اپیزودهای فوربو گوش بکنید و اون رو دنبال بکنید. لینکاش توی قسمت توضیحات منتشر شده که میتونید راحت بهشون توی کست باکس و اپل پادکست و اسپاتیفای دسترسی داشته باشید. اگر داستان کسب و کار براتون جذاب بود و دوست داشتید داستانش رو توی فوربو بشنوید، توی کامنت ها بهم بگید که حتما بررسیش بکنم.